بیننده های گرامی خوش آمدین به درس جدید. درس امروز ما شما درس 8 می باشه. به خاطر فهمیدن این درس باید درس قبلی را ببینین تا از پایه بتانین جملات را، زمانها را و کلمه ها را بشناسین تا وقتی زمان حال ساده را میخوانین براتون چیزی گنگ و یا که چیزی نباشه که شما در موردش آشنایی نداشته باشین وقتی در جملات ببینین. پس بر شما گفته میشه که اول درس قبلی رو ببینین، باز بیاین درس ببینین. درس امروز ما در مورد simple present tense می باشه، زمان حال ساده است که بسیار به زبان ساده با جملات ساده با فرمول ساده به این برنامه در شما تدریس میشه و برای حمایت ما شما میتونین چینل رو سابسکرایب کنین، لایک کنین و او عکس زنگوله را فشار بدین تا هر وقتی که درس جدید گذاشته شد شما با خبر شوید. و همچنان میتونین این ویدیوها را همراه دوستانتان شریک بسازین که میخواین زبان انگلیسی را بسیار به صورت ساده خصوصا گرامر را یاد بگیرن. میریم میبینیم که simple present tense یا زمان حال ساده چی است و چطور میتونیم استفادهش کنیم، چی قانونهایی داره. تمام زمانها، بیننده‌های گرامی، تمام زمانها در زبان انگلیسی دارای یک فرمول می باشه که البته شاید این فرمول را ماها ساخته باشیم و یا که کسایی که کتاب‌های گرامر را نوشتن، اما بسیار یک تکنیک خوب است که این فرمول ها وجود دارد تا در خاطر ما و در یاد ما میمانه که ما چطور باید یک جمله را در زمان حال ساده بسازیم. قسمی که شما میبینید در اول صفحه یا در بالای صفحه یک فرمول بسیار خرد است که S جمع V جمع C می باشد. شما باید بدانید که S همیشه چی است و V همیشه چی است و C همیشه چی گفته میشه. نامایی را بخواهشان حفظ کنین. مثلا فلش زده شده به شکل سرخ که S به معنای subject، S به معنای subject یعنی فاعل. همیشه در فرمول شما اس را دیدین اینمی به معنای subject یا فاعل می باشن و V به معنای verb یعنی فعل می باشه و C به معنای complement که این تکمیل کننده جمله است و داخل از این میتونه چیزهای متفاوت باشه. بعد از فعل در جمله هر چیزی که میایه ما میتونیم بگیم تکمیل کننده جمله ماست. پس S جمع V جمع C یعنی subject plus verb plus complement. این فرمول زمان حال ساده. اگر شما این فرمول را به خاطر داشته باشین راحت میتونین که یک جمله نوشته کنین به زبان انگلیسی در زمان حال ساده. خب میریم میبینیم که فاعل چیست. شما اگر درس‌های اول را توجه داشته باشین فاعل تدریس شده، فعل تدریس شده که فعل چی است، فاعل چی است. پس سابجکت، فاعل های ما در زبان انگلیسی عبارت از I, we, you, they, he, she, he یا میتونه یک نام باشه، احمد، محمود، علی، سارا، مریم، میتونه اسم باشه. اینا رو ما میگیم فاعل که در اول جمله میآید. ورب یا فعل ما چی است؟ فعل ما مصدرش هر چیزی که بدن و تن ختم میشه فعل است در زبان دری که مصدر فعل هم بیشتر در زبان دری بدن یا تن ختم میشه، مثل خواندن، نوشتن، گپ زدن، صحبت کردن، راه رفتن، آمدن، گوش دادن. اینا فعل ما می باشه که فاعل همیشه از پشتش فعل باید بیاید در زمان حال ساده و باقی بعد از فعل هر چیزی که در جمله می آید باعث کامپلمنت حساب میشه، باعث سی میره زیر مجموعه سی یا کامپلمنت تکمیل کننده جمله که فرش زده شده، مثل everyday میتونه باشه، مثل یک اسم میتونه باشه، مثل یک noun every week. این چیزا میتونه باشه. حالا میریم در جملات واضح تر براتون نشان میدیم که کدام subject است، کدام verb است، کدام کامپلمنت است. و بعد از این که شما فرمول شناختین، یک تعریف یا نوت بسیار خرد از زمان حال ساده میکنم که زمان حال ساده بر بیان کارهای استعمال میشه یا استفاده میشه که بر حسب معمول انجام شود، یا نه ای که عادتهای روزمره ما
باشه، یا ای که ما یکان کار هر روز انجام میدیم، مثلا هر روز مکتب میریم، هر روز نان میخوریم، هر روز مثلا مسواک میزنیم، دندان مخته میشیم. اینا کارهایی هستند که بر حسب معمول انجام میشه. در این وقت ما میتونیم از زمان حال ساده استفاده کنیم. example یا مثالش I go to school every day. I go to school every day. I فلش زده شده به رنگ سرخ S است، یعنی فاعل subject. go فعل ما است که از پشت S یا فاعل آمده و to school every day کل از این میشه complement، تکمیل کننده جمله ما. پس I go to school every day اینی یک جمله زمان حال ساده است. subject I plus go verb plus C complement که میشه to school every day. I go to school every day. میتونیم بگیم که I study English every day. من هر روز انگلیسی میخوانم. I subject plus study خواندن یا درس خواندن plus English every day میشه complement. حال در شما تا اینجا فهمیدین که فرمول زمان حال ساده subject plus verb plus complement است. اگر بخوایم جمله بسازیم فاعل اول میاریم، از پشتش فعل، از پشتش complement، تکمیل جمله. حالا میبینیم که در بعضی جملات ما زمان حال ساده را هم میتونیم سوالیه کنیم، هم میتونیم منفی بسازیم. پس اگر ما بخواهیم جملات زمان حال ساده را به سوالیه تبدیل کنیم، از فعل کمکی دو و داز استفاده میکنیم. این فعل کمکی را در اول جمله میاریم و جمله ما سوالیه میشه و آخر جمله ما میتونیم یک علامت سوالیه اضافه کنیم. و اگر بخوایم امی جمله زمان حال ساده را منفی بسازیم، فقط بعد از فاعل ما باید اینمی دو دز را دهش یک دانه نات اضافه میکنیم و بعد از فاعل در جمله قرار میتیم. do not و does not که مختصر یا اختصار شدهش میشه I don't یا she doesn't. حالا میبینیم که در کدام فایل ها ما دو را استفاده میکنیم و بر کدام فایل ها ما does را استفاده میکنیم. خب دو و داز گفتیم جملات زمان حال ساده را هم سوالیش هم منفیش ما کده کمک فعل دو و داز میتونیم انجام بدیم که دو فلش زده شده بر فایل های جمع و آی اینجا استثناست، خیر است که یک دانه است. بر فایل های آی وی یو دی و دو نفر باشه یا نام باشه احمد و محمود مثلا، ما باید از فعل کمکی دو استفاده کنیم برای سوالیه ساختن جمله یا برای منفی جمله. و برای فایل های مفرد سوم شخص مفرد he, she, it یا یک دانه نام باشه احمد، از فعل کمکی does استفاده میکنیم، auxiliary verb does استفاده میکنیم برای جمله را سوالیه بسازیم یا منفی بسازیم. حالا میریم در جملات یا در مثال ها بهتر براتون توضیح میدیم. در این قسمت مثال ها هستن. من روبروی هر جمله اگه توجه کنین داخل قوس مثبت سوالیه منفی زدیم. این را باز براتون بیان میکنم. جمله مثبت یعنی یک جمله عادی است، بیانیه. قسمی که گفتم subject plus verb plus complement است. جمله که علامت سوالیه زدیم جمله سوالیه شده و جمله که منفی یک دانه دشک کشیدگی است علامت منفی است، یعنی جمله منفی است، یعنی جمله عادی نیست دیگه، منفی شده. مثل که میگه میخورم باز میگه نمیخورم، من غذا نمیخورم. اینی نمیخورم که در فعل ما نون اضافه کردیم میخورم میشه نمیخورم، اینی دیگه جمله عادی نیست، جمله منفی است. پس اولین جمله گفته I go to school every day، من هر روز مکتب میرم. خواسته این جمله را سوالیه کنم. گفتیم اگر بخوایم جملات زمان حال ساده را سوالیه کنیم فقط با استفاده از دو و داز ما جمله را میتونیم سوالیه کنیم که دو و داز در سر جمله میه، آخر جمله question mark یا علامت سوالیه مانده میشه. پس این حال چون فاعل ما آی است، گفتیم برای فاعل های آی وی یو دی
ما از دو استفاده میکنیم بر سوالیه و منفی ساختنش. چون فاعل ما آی هسته، پس میاریم سر جمله دوره. اینجا برتان باش نشان بدم امرو یک تیکک. اینجا ببینین فاعل ما آی می باشه. آی به خاطر که فاعل ما آی است، با او خاطر ما کلمه دور سر جمله میاریم. اولین حرفش کلان، باقی جمله خودش و آخر جمله ما یک علامت سوالیه باید مانده شود که بفهمیده میشه که اینمی جمله سوالیه است. Do I go to school every day? Do I go to school every day? Do I go to school every day? این میشه جمله سوالیه ما. و در قسمت منفی اگر بخوایم همین جمله اول خدا که گفته I go to school every day، این را منفی بسازیم. اینجا گفته که I go to school every day، من هر روز مکتب میرم، بگه که من هر روز مکتب نمیرم. اینمی جمله عادی را ما با آوردن do not میتونیم منفی بسازیم. کلمه do not را بعد از فاعل خود اضافه میکنیم، جمله ما منفی میشه، آخر جمله یک نقطه. پس ما جمله سوم را منفی ساختیم با اضافه کردن do not یا don't. اختصار شدهش میشه don't. I don't go to school every day. من هر روز مکتب نمیرم. I do not go to school every day. خب یادداشت اینجا گفته که تمام افعال بجز افعال کمکی در شخص سوم مفرد در زمان حال ساده s یا es تنها در حالت بیانی جمله اختیار میکنه. حالت بیانی جمله را گفتیم که جمله‌ای که نه سوالیه باشه نه منفی باشه و هیچ فعل کمکی نداشته باشه جمله مثبت است، یک جمله بیانی است. و زمانی که فاعل ما مفرد باشه یا ای که شی باشه، هی باشه یا یک نام یک نفر سلیم باشه، در این قسمت ها فعلای ما که به رنگ سرخ نشان داده شده اس یا ای اس میگیره. She says. She says a story about a poor man. She says a story about a poor man. میگه او در مورد یک مرد فقیر قصه میگه. خود اگر فاعل ما یعنی در اول جمله ما آی باشه یا ای که مثلا وی یو دی باشه، فعل ما دیگه اینجا اس نمیگیرم. فقط گفتیم زمانی که افعال ما مفرد بود، یک نفر بود، فعلای ما اس یا ای اس میگیره که در جمله اول say شده says. She says a story about a poor man. فهمیدین؟ جمله دوم گفته شده که he watch TV every night. watch ما es گرفته میشه he watches TV every night. او هر شب تلویزیون سعی میکنه. چرا es گرفته؟ به خاطر که فاعل ما مفرد است، he است، یک نفر است. He watches TV every night. watch شده watches. دوباره جمله سوم توجه کنین. سلیم pass the exam today. سلیم پاس شده اینجا passes es گرفته دوباره فعل ما. چرا؟ به خاطر که فاعل ما مفرد است، یک نفر است. سلیم passes the exam today. سلیم میگه امروز امتحان خود پاس میکنه یا بخیر تیر میکنه. ما و شما
ما و شما در دری هم پاس میگیم فلانی امتحان خدا پاس کرد یا که قبول شد یا کامیاب میشه. این تو یک چیز. در انگلیسی همو پاس میشه که پاسز شده، اس گرفته جمله ما، امی فعل ما. پس وقت زمانی که امی خود فاعل ما مفرد باشه، آخر فعل ما اس یا اس میگیره و این بر قانون بستگی داره. خب باز در بخش آینده ها میخوانیم که کدام فعلا اس میگیره و کدام فعلا اس میگیره. سلیم passes the exam today. گفته سلیم امروز امتحان را سپری میکند یا پاس میکند. پس یک بسیار فشرده به طور خلاصه براتون دوباره تعریف میکنم که زمان حال ساده بر حسب فعالیت های روزمره ما می باشه که ما میتونیم فعالیت های روزمره ما را در کد جملات حال ساده بیان کنیم و فرمولش از subject plus verb plus complement یا مو فاعل جمع فعل جمع تکمیل کننده، که اگر ما بخوایم یک جمله بگوییم میگیم که I go to school every day، این میشه همین جمله حال ساده ما. و همچنان زمانی که ما بخوایم جملات که در زمان حال ساده گفته شده او را به سوالیت تبدیل کنیم یا بر منفی از auxiliary verb یا فعل کمکی do does استفاده میکنیم که do does در اول جمله میآید، جمله ما سوالیه میشه، آخر جمله ما یک کوشن مارک مانده میشه یا علامت سوالیه. و اگر بخوایم منفی بسازیم do not و does not را استفاده میکنیم که بعد از فاعل در جمله قرار میگیره، آخر جمله یک نقطه، جمله ما منفی میشه. و باید به نکته توجه کنیم که do بر کدام فاعل استفاده میشه و does بر کدام فاعل استفاده میشه. do بر فاعل های I, we, you, they و دو نفر نام باشه، احمد و محمود، مریم و سارا، یعنی تو یک فاعل do استفاده میکنیم. و بر does بر فاعل های مفرد یا یک نفر استفاده میشه، مثل he, she, it، علی، احمد، سلیم، یک نفر باشه. و یک نکته بسیار خرد که در اینجا هست، زمانی که در جملات ما فاعل های مفرد باشه فعل اس یا اس میگیره، اما در فایل های جمع این قانون وجود نداره. و امیدوار هستم که از این درس یک چیز آموخته باشین. تا درس آینده شما رو به خدا میسپارم. حتما برای ما این ویدیو را شریک بسازین با دوستایتان. خداحافظ.